آه هنوز ای وطن، هنوز جوانی ای وطن، به هنگام پیری ما از عشقت. مادرا هنوز زیبایی، فرزندانت را ربودند قرن تا قرن به قربانگاه. به جای تمام مردگان هر بار زاده می شوی به طراوت. معماری جهان از خشت جان توست، نامت همیشه گفته شود از بلند بامت. بامی که هزارها پلکان آن است. هنوز ای وطن خاکت آسمان رویاهای ماست. تکیه می دهیم سر بر آسمانت ما بی ستارگان. وقتی همین گل تنها از گل تو دمید، رهیدی از فراموش خاطری. وطنا شعر بودی جان برهنه زمین، شعر سراندازان سوخته دل که هر سپیده با تو طالع می شوند و هر شامگاه لبان عالم را با واژه‌هایت می آرایند. 7 دی‌ماه 95 کوی نویسندگان. بله، من در واقع بیشتر دوست داشتم که کارهای آفرینشی خودم مثل شعر و رمان داستان و نقاشی اینا ادامه میدارم، برای اینکه اینا به هر حال هویت بخش زندگی من هستن و مال منن. پژوهش یه امر عمومیه، اما 2 چیز من وادار به کارهای پژوهشی کرد. یکی این که من دیدم راجع به بعضی از آدما، راجع به بعضی از موضوعات هیچ صحبتی نشده و هیچ کس کاری نمیکنه و آدمایی هستن که صلاحیت دارن برای این قضیه ولی حالا به هر دلیلی این کارو نکردن. مثلا در مورد شاملو به عنوان شاعر و مترجم اینا میشناختن ولی مثلا به بقیه کاراش اونقدر توجه نشدن. یا مثلا راجع به ساعدی وقتی مرده بود 10 سال یک سکوت مرگبار بود. آخه ساعدی که باعث رونق تئاتر ایران شده، تئاتر اجتماعی ایران اصلا باعث برکت حضور این بوده. اون برای اولین بار هنرپیشه های مهم تئاتر آورده تو سینما و نصیریان انتظامی رشیدی و اینا تو تئاتر اینا آورد تو سینما و سینما قدرت پیدا کرد. گاو یه چیزی بود که آغاز کننده دوره بود. خب این آدم چطوری شما این همه مدیونین هستی یک کلمه صحبت نمی کنید؟ حالا یا تنبلیه یا ترس یا بادمجان در رقابچین بودن، حالا به هر چیز من نمیخوام چیز مشخصی عرض کنم، ولی خیلی به شانه من گران اومد که یه نویسنده‌ای که عمرش صرف این کارا کرده و به همه کمک کرده هیچ کس از این سخن نمیگه. حتی هیچ کدوم از این آدم‌ها که تو فیلم گاو بودن یا یک کلمه راجع به آدم صحبت نکرده بودن. بعد من نشستم شناختنامه سعادی نوشتم. وقتی که شناختنامه سعادی نوشتم اونا حتی ندیدن اینه. سالها بعد که مهمانی ما دادیم و یه عده جمع کردیم و اینا خانواده سعادی جمع کردن و اونجا بودن، اونا تازه زبانش باز شده و بیاناتی فرمودن. خب این یه مقدار من احساس دین میکردم راجع به گذشتگان خودمان، یا مثلا راجع به نقاشی فکر کردم که چرا این همه ما تو نقاشی حرف داریم، کسی تاریخ این نقاشی نمی‌نویسه، تاریخ طنز ایران نمی‌نویسه. یه مقدارم کاری بود که در واقع من به خاطر چون کارم نوشتم بود به خاطر مثلا به عنوان پروژه قبول می‌کردم که درآمدی هم داشته باشم، برای اینکه یه وقتی درآمد من به زیر صفر رسید و ناگزیر شدم که
بعضی از این پروژه های قبول کردم که البته خیلی سعی کردم همش در عالم هنر و ادب و نوشتاری باشه و نرفتم مثلا یه دکان کوچیکی بزنم و اینا مثل بعضی از دوستان محترم چلو کبابی مثلا بزنم. حالا من بیشتر تو حول و حوش نوشتن این قضایا رو انجام دادم که البته درآمدی هم نداشت ولی دیگه حالا دلخوشونک بود. و اما در کار پژوهشی من سعی کردم تا اونجا که ممکنه و اولا مسائل مربوط به ایران مطرح کنم. مثلا من فرنگی سازی در هنر ایرانه که مطرح کردم، فکرم این مورد غفلت قرار گرفته این بخش یا کاری از این دست و یه مقدارش هم خب بله اولی کاری که پیشنهاد شد به من و درآمد خوبی هم داشت مقدمه نویسی مجموعه ها بود. خانم میر عمادی میخواست راجع به شکیبا یک کتابی چاپ بکنه و خیلی هم نفیس چاپ کرده بود. مقدمه گفت که تو مقدمه می‌نویسی. گفتم که من با کار شکیبا اونجور شیفته این کارا نیستم، دوست دارم ولی شیفتهش نیستم. من راجع به کاری که دوست داشته باشم و شیفته داشته باشم نمیدونم بنویسم به هیچ قیمتی. اون یه استدلالی کرد که اون استدلاله برای من جالب بود. گفت تو لازم نیست که تعریف کنی از یادم، تو بگو این آدم چه کار کرده. این که دیگه یه امر بی‌طرفانه است و من این کار کردم. موقعی که راجع به پولش بخواستیم صحبت کنیم، یه دوست وکیلی من دارم، اون دوست وکیل که هنرمند هست من گفت که تو چقدر میخوای بگی؟ گفتم مثلا حالا معمولا برای یه مقدمه مقاله 3000 تومان میدن، حالا مثلا گفت نه تو از 3000 تومان کمتر بگیری مثلا ظلم کردی. بعد شماها یه معیاری بذارید که کار اهمیتش معلوم باشه. حداقل تو باید 3000 تومان بابت این قضیه بگی. نه بس تو برو خودت این کار بکن، من اصلا اهل این قضیه نیستم. بعد همینجوری مثلا 3000 تومان شد و مشروع بعدی مثلا شد 1 میلیون تومان، بعد 2 میلیون تومان، همینجوری رشد کرد و این خیلی خوب بود برای اینکه اونها فهمیدن که اینا یه چیز مفت مجانی نیست، بلکه یه آدم میاد مثلا من برای اینکه کار صادقه چیز کنم مثلا یه تابستان کل رفتم کارش یکی دیدم. خب این یه کار خیلی عظیمه. برای ژازه طباطبایی 3 ماه تمام مثلا 3-4 ماه مثلا من بجز اون 20 سالی که باش دوست بودم 3-4 ماه رفتم تمام باش مسابقه کردم، حرف زدم، سابقه‌اش دیدم، اشعارش دیدم، نقاشی‌ها، مجسمه‌اش، شعراش، فلان هر چی که بوده. و بعد دیگه فکرم هیچی نمانده از این آدم که من ندانم، فقط سنش به من نمیگفت. گفتم تو بس سنت به من بگی. گفت نه به تو چه مربوطه من چه سنی دارم اینا، با هم خب دوست بودیم، من نمی‌دونم فشار بیارم بهش. گفتم تو باید بگی اسم اصلی چی بوده که کردی ژازه و سنت هم باید بگی. گفت نمیگم. رفتم با برادرش صحبت کردم، هم اسمش گفت هم سنشه. گفت آقا این چیزی که پنهان نمیمونه. حالا به هر حال رفاقت ما سر جاش بود. خب من ژازهشون دوست داشتم، راجبش نوشتم. راجب تناولی کارش دوست داشتم. برای بهمن دوست داشتم یه کاری بکنم. برای اعتمادی دوست داشتم، صادقی تقریبا بجز 1-2 نفر که راجبشان کارشون دوست داشتم، مثلا راجب بهجت اونقدر من شیفته اون عالم اون نبودم. معتقد بودم که آدمای دیگه هم هستن، اما خب پیشنهاد شد. اینا یه مقدار این پروژه مثل همه پیشنهادهایی که موزه ها یا نشرها میکنن. مثلا برای خانم درودی من نمیخواستم بنویسم. درودی اونقدر اصرار کرد که واقعا من تو رودواسی گیر کردم. یعنی حتی یه دیگه من گفتم تو با این خانم چه پدر کشتگی داری که بگی نویسم. گفتم خب من چند تا نوشتم دیگه، بس دیگه حوصله ندارم بیشتر بنویسم. ولی خب عاقبت نوشتم. قضیه اینه که اون چه که من نوشتم با علاقه نوشتم، بجز 1-2 مورد که حالا اونام خود کارا ارزش داشته، اما اینکه من عهدی که با خودم بسته بودم توی نقد نویسی این بود که تو راجع به کسانی که دوست نداری ننویس، برای اینکه مجبوری از اونا انتقاد کنی، دشمن تراشی میشه. این چه کاریه؟ من مثلا کار آقای فلانی دوست ندارم، نقاشیشو دوست ندارم. یه عده اصلا پیله میکنن عد اون کسی که دوست ندارم میرن اونو میکوبن. من میگم آقا برای چی اینو کار کنم؟ من دوست ندارم. من راجع به آدمی که دوست دارم مینویسم.
بعد یه بار مثلا پاکباز من گفت که تو خیلی گسترده و گاهی بی ارتباط می‌نویسی، مثلا از فرشیان می‌نویسی، بعد از خانم مریم جواهریان می‌نویسی که آبسرکاره، بعد از مثلا فیگوراتیو بودن بهمن محسس می‌نویسی و یا اردشیر محسس، بعد مثلا همینجور آدمای از مثلا اسفندیاری هم که اصلا وارد این لاین نیست می‌نویسی. گفتم من اون آدمایی که دوست دارم کارشونه و اونا کارشون خیلی خوب بلدن می‌نویسم. برای من مهم نیست که این مینیاتور کار میکنه، فرشچیان کار خودش دقیق و درست عالی بلده، من راجعش می‌نویسم. ولی خب من درسته که نقاشی مدرن آشنا هستم و دوست دارم، اما این دلیل نمیشه که مثلا من کاری کلاسیک نقاشی قهوه خانه مثلا من راجع به مصورالملکی مثلا نمی‌نویسم، برای اینکه به نظر من در قیاس با دیگران اونقدر مهم نیست. ولی مثلا راجع به مدبر یه دنیای آفریده برای خودش، حالا نقاشی قهوه خانه است باشه. یعنی من تعصب نداشتم که فقط یک شیوه هنری توی ادبیات هم این کار کردم. تو ادبیات هم فقط راجع به آدمایی که دوست داشتم نوشتم و خیلی کم نوشتم، برای اینکه ترس من این بوده که مبادا من معیارهایی که خودم تو ادبیات بهش پابند هستم اونا رو با معیارهای خودم بررسی کنم. اما تو نقاشی این قضیه نبوده. ولی به هر حال راجع به ادبیات هم من کسانی بودم راجعشون دینی داشتم، مثلا راجع به دولت‌آبادی خب دوست من بوده، بعد من این دنیای اینو دوست داشتم راجعش مطلب نوشتم، حتی یه وقت می‌خواستم کتاب بنویسم که نشد. یا مثلا راجع به آتشی معتقدم خب این شعار بزرگیه و اصلا حقش شناختن شده. راجع به بسیار از آدما یه سکوتی وجود داره راجع بهشان، سکوت عمدی وجود داره، برای اینکه اینها آدمای مهمی هستن. اگر به اینا توجه بشه اون آدمایی که الان خودشون وسط میدان انداختن اونا بیرنگ خواهند شد. ناگزیر اینا به هر در میزنن که اینا مطرح نشن. مثلا وقتی که زرینکوب هست یا ناصرالدین صاحب‌الزمانی هست یا پاینده هست، مگه کسی جرأت میکنه راجع به اسلام شناسی حرفی بزنه؟ پاینده 3 قرن اولیه اسلامی اصلا مثل موم تو چنگش بود، به زبانهای مختلف روش مطالعه کرده بود. خب اینو بعد بگم فراماسون بزنن کنار که 4 تا آدم بی سواد بیان یه چیزایی بنویسن و یه پولی هم بگیرن. این گرفتاری وجود داره و این خیلی بده تو عرصه فرهنگ. من از سال 40 که 36 که اومدم تهران همینجور شروع کردم به دیدن آدم‌ها و آشنایی با اونا و بیشتر کسانی که دوست داشتم حالا از دور یا نزدیک می‌دیدم، توی جلساتشون شرکت می‌کردم. بعدها که رفتم تو روزنامه امکان پیدا کردم با تقریبا تمام آدم‌های مهم عصر خودم در ارتباط باشم. ادبا، نقاشان، سینماگران، تئاتری‌ها، موزیسین‌ها، قالب آدم‌ها. حتی مثلا آدمایی مثل پاینده که جز هیچ کدوم نیستن ولی مثلا ترجمه قرآن پاینده یه شاهکاریه تو زبان فارسی، همه یا مثلا دانش اون تو زمینه مسائل دینی فوق العاده است. فکر کردم که این خاطرات برام یادداشت کنم. مقالاتی نوشته بودم تک توک راجع به اینا، ولی بعد فکر کردم که اینا رو از آغاز بیام بگم من چگونه با اینا آشنا شدم، خاطرات من با اینا چیه. بعضی از آدما فقط دیدارهای مختصری باشون داشتم که خیلی خوشحالم که این دیدار وجود داشته. مثلا یکتایی مثلا دیدم، خب این یکتایی سالا تو ایران نبوده دیگه، صحبت کردن با انتقال تجربه اون اینا اهمیت داشت برای من. یا آدمایی مثل ذبی بهروز یا آدمایی مثل پوراوود اینا اهمیت داشتن برای من. یه مقدار دیدارها هست و خیلی ناراحتم که چرا نتوانستم نیما رو ببینم یا فروغ ببینم. فقط این 2-3 نفر هستن که از این آدما ندیدم. من با بقیه دیدم، یا دیدار داشتم یا آشنایی داشتم در یه دوره طولانی و آشنایی به این معنی است که من تمام کتاب اینا رو خوانده بودم. مثلا چوبک من تمام کارش خوانده بودم، مثلا با چوبک هیچ وقت من دیدار نداشتم. توی مهمانی شاید یه بار دیده باشم اینجایی، ولی دنیای چوبک خوب میشناسم. یا بزرگ علوی مثلا خب 2-3 بار دیدم، ولی دنیای بزرگ علوی چشم‌هایش این حرفا اصلا زندگی کردیم ما با اینا. بنابراین من شروع کردم راجع به این آدما نوشتن، یه نوع تاریخ ادبیات راحت و ساده و در واقع عمومی.
که فقط دیده های خود به مطرح کردم، نه شنیده ها. به هیچ شنیده اعتماد نکردم، اون چی که فقط دیدم نوشتم. حالا به حقیقت میگه که کسی که تاریخ می‌نویسه بعد هم یا یه چیزی خودش دیده باشه یا از یه آدم موثقی شنیده باشه، از ثقه شنیده باشه. ولی من به شنیده هم دیگه زیاد چیز نکردم، من که دوران ما دوره شنیده های نامربوط هم زیاد بودیم، بنابراین فقط دیده های خودم مکتوب کردم و این 1500 صفحه شد اینا. بعد سعی کردم اسناد و مدارکی که پلو من بوده، مثلا جایزه فروغ دادیم ما، مثلا خود من جز کسایی بودم که جایزه فروغ برادرش اومد گفت که ما می‌خوایم جایزه درست کنیم، مثلا من گفتم بیا تو روزنامه اطلاعات این کارو می‌کنیم، حمایت روزنامه‌ای می‌کنیم و همینجا انجام بدیم. و تو 3-4 دورش هم من شرکت کردم. بعد مثلا اونجا خب این جایزه فروغ مثلا می‌خواستم بدم به زرینکوب یا آرای عمومی، جایی بود که زرینکوب و باستانی پاریزی اومدن بالا. مثلا باستانی پاریزی گفته که من این جایزه نمیخوام، بدید به زرینکوب برای اینکه ایشان مقدمه. خب این کار قشنگه. مثلا اون یادداشت من براشتم چاپ کردم، یا انواع این یادداشتایی که از دیگران داشتم که بعضیش اهمیت داره، از تاریخی اهمیت داره، اینا رو چیز کردم. و عکس‌هایی داشتم در دوران روزنامه‌نگاری از دهه 40 و 50. مثلا عکسای من دارم که تو کاف فیروز گرفته شده یا تو کافه‌های مختلف گرفته شده. اون کافه الان دیگه نیستن، ولی این عکس مثلا هست، نشان میده که این شکلای ظاهری این کافه ها چیه. به هر جز اسناد یه دوره است دیگه. و این کتاب خاطر نسل آخر اشاره به این قضیه است که این خیلی مفصل بود. یعنی هم من راجع به زندگیم خیلی مفصل صحبت کردم، هم راجع به آدم‌ها. راجع به آدم‌ها چاپ شده، راجع به زندگی نامه خودم یه بخش اولش چاپ شد، ولی بقیه‌اش همینجوری مانده و حالا شاید یه روزی چاپ بشه. و اینها با یه دقتی انجام شد. یعنی من همینجوری ننشستم بگم، اول خب همینجوری صحبت کردم، راحت صحبت کردم، بعد اینا رو نگه داشتم، 7-8 سال نگه داشتم، بعد رفتم تاریخ‌های اینا رو پیدا کردم، سنداش رو پیدا کردم، اونجایی که اشتباه کردم از دیگران پرسیدم، اینا رو تقریبا از یک مستند کردم. اینجور نبوده که فقط به حافظه اتکا کنم، بلکه مثلا کانون نویسندگان تو خانه ما تشکیل شده بوده، مثلا اونجا 60 نفر از نویسندگان اومدن، مثلا شاملو اومده، گلچیری اومده، خانم بهبانی اومده، دولت‌آبادی اومده، اینا. بعد یه دیگه هم اومدن دیگه، مثلا اون دیگه مثلا من یادم نبوده بگم، حالا بعضی از اونها بعد دادم بگه دیگه عملاً که اینا کیا بودن. یا مثلا تو خانه بلاهنی جلسات ادبی تشکیل میشد پنجشنبه‌های هر ماه، اینا کیا بودن، چی میگفتن، حرفاشون چی بود، اینا و از بعضی از اون آدم‌ها رفتم پرسیدم و اون که لازم بوده و فکرم درست بوده به اون مجهولات خودم اضافه کردم. این کتاب هم در این حدود فراهم اومده. اولا خود ما یه جور بخصوصی هستن ادبیات کودکانه یاد گرفتیم. یعنی موقعی که ما بچه بودیم رستم نامه و 1001 شب و این قضایا، مثلا اسکندرنامه و اینا برای ما مطرح بود. یعنی ما با ادبیات مردمی یا ادبیات عامیانه می‌خواندیم. بعد دیگه در یه دوره‌ای در اواسط دهه 40 و اینا چی شد دیگه، کانون پرورش فکری تشکیل شد و نویسندگان ایرانی خودشون موظف دانستن که برای بچه‌ها بنویسن، برای اینکه اونا آدمایی بودن مطرح بودن، شهرت داشتن. حالا مثلا مهدی آذریزدی یا صبحی اینا یه کارایی کرده بودن برای بچه‌ها، ولی خب مثلا ساعدی این کارو نکرده بود، سپانلو این کارو نکرده بود، نویسنده‌های صمد بهرنگی این کارو نکرده بود. همه ما با یک نوع ایده‌ای که برای بچه‌ها یک ادبیات مناسب اونا به وجود بیاریم و پیام‌های درستی به اینا منتقل بکنیم، شروع کردیم به نوشتن این کارا. که مثلا من پسرک چشمابی نوشتم، سیب و سار کوچولو نوشتم، یا پنیر بالا درخت بعداً نوشتم. بیژن مفید و گروهش اومدن اون اجرا کردن روی صفحه‌ای. بعد
فیلم ازش ساخته شد، نمیدونم عروسکی ساخته شد، یعنی چیزی بود که مورد علاقه مردم بود. ولی وقتی که انقلاب شکومن شد گفتن اینا یک مشت آدمای خودفروخته و غرب زده هستن که حرفای اینا مانع خلاقیت کودکان میشه. کارای ما از کتابخواه درآوردن ریختن بیرون. کتابی که رفته بود تا اعماق روستاها، همه اینا رو قلقم کردن. بعد من باز هم ولکن نبودم، گفتم یه چیزای 3-4 تا داستان دیگه نوشتم تو همون خط فکری که بدونی که چیزی به بچه تحمیل کنیم یه جور حمایت فکری کنیم از بچه. مثلا تو سیبرسار کوچولو میگه آقا بچه رو با خرافات تربیت نکن. خب این کمک به بچه است به نظر من. برای که بچه اگه خرافات تو مغزش بره تمام عمر گرفتار این قضیه باقی میمونه و افسانه سرا میشه به جای واقعیت گرا. به هر حال چندایی نوشتم بردم دادم، اونا گفتن که نه اینا باید مسائل توحیدی توش باشه، مسائل وحیانی توش باشه. من گفتم خب پس بدش کن دیگه چاپ نکردیم. تا هنوزم چاپش از نوشتم و چاپ نکردم. اولین رمانی که من نوشتم در واقع برج‌های خاموشی بوده که بعد از 17 سال چاپ شد، بعد دوباره توقیف شد، به اسم بنفشه‌های سراشیب چاپ شد. بعد رمان بعدی شهربندان بود که چندین ناشر پیدا کرد. بعد شب ملخ بود که ممنوع شد، اصلا جمع‌آوری کردن، گفتن تو به چی داری راجع به جنگ چیزی نوشتی؟ ما خودمون رزمنده ایم، تو جبهه هستیم و شما بنویسید. شما گفتم آقا من زیر بمباران اینو نوشتم چون من فکر کردم که زیر بمبارانی که ما هستیم حس خودم نسبت به جنگ بنویسم، برای اینکه بعداً بنویسم خاطره این لحظه است، ولی این لحظه واقعیه. فرداش ممکنه بمب بیاد تو خانه ما، من بمیرم. بنابراین این حرفی که من میزنم، این حرف در حضور مرگ، در حضور یه زمان وحشتناکه و از خاطر سخن گفتن با مثل که یه آدمی تو جبهه کتابش بنویسه، این خیلی فرق میکنه با کسی که بعدها مینویسه یا روایت میکنه. این کتابی که من نوشته بودم یه ایده داشت: جنگ چیز بدی است، دفاع ملی امر لازمی است، چون کشور و وطن و مردم در مخاطره میفتن. این چیزی که بعداً اینا هم قبول دارن، ولی اون موقع گفتن نه جنگ چیز بدی است. این حرف بی ربطیه، تو باید بگی جنگ چیز خوبی است. گفتم خب من نمیدونم جنگ در تمام طول تاریخ بد بوده، حالا من که نمیدونم به خاطر شما بگم. کتاب جمع آوری کردن. مثلا وقتی این کتاب من دادم به ارشاد فکر کنم این داستان کوتاهه، تشخیص دادم که مثلا این رمانه در فصل‌های متعدد و جدا از هم دیگه. مثلا من این 8 قسمت چه بردار بعد چاپ کنم. منم گفتم باشه. آمدم ناشر گفت که چی شد؟ گفتم اینا میگن بردار، من برداشتم ولی برنوشته بودم. کتاب چاپ شد، بعد بیچاره همون ناشر ناپدید شد، هم کتاب ممنوع کردم و هنوزم که هست ممنوعه. ولی در مومیایی خیلی برای من مهم بود، برای اینکه من اینو با یک نثر فخیم ادبی نوشته بودم، یه جوری مثلا تحت تاثیر نثر بیهقی و این قضایا، قابوسنامه و اینا، چون اون موقع خیلی با اون متن درگیر بودم، اون نوع زبان برای من اهمیت پیدا کرد. بعدم می‌خواستم راجع به تاریخی چی بگم. بردیا که پسر کوروش هست، این کشته میشه و جنازه اینه تشییع جنازه میکنن. این تشییع جنازه از دروازه تیسفون میاد تا امروز توی زاغه‌های جنوب شهر و کل تاریخ امیرکبیر، مصدق، حسنک وزیر، خیام، اینا حافظ، اینا همه توش حضور دارن و که در هر دوره اینا چگونه مقهور میشن، مقهور استبداد زبان خراسان میشن و مورد پرسش وحشتناک حاکمیت قرار بگیرن. خب این کتاب میگم مثلا 13 تا ناشر بود و آخرش هم بالاخره چاپ شد. این اواخر هم دوباره چاپ شده. کتاب دروازه اسمش اول بود لطفاً درب را ببندید. روی به درب ضرب در زدن، چون درب فقط به دروازه های بزرگ میگن درب، به معنی در کوچیک نیست. این کتاب مثل کتاب شب ملخ اینا
کلاژ بود، به این معنا که کل ساختار تیکه تیکه بود. وقتی کل کتاب خوانده میشد یه چیزی پشت اینا آشکار میشد. اصل مطلب پشت این جزئی خرده روایت ها بود. یک روایت کلان بود پشت خرده روایت های به دقت گفته شده. و سوژه خیلی قشنگی داشت. سوژهش این بود که انسان معاصر، انسان امروزی ما با دو نوع اهریمن روبرو هست. یک اهریمن قدیمیه که تفکر مذهبی وجود داشته، شیطانه که زرتشت گفته بده، اسلام گفته بده، مسیحیت گفته بده و این شیطان مخربه و حالا اخلاقیات خراب میکنه، مردم به راه بد میکشانه، تمام رذالت ها و کثافت ها ناشی از اونه. اون یه اهریمن اسطوره‌ای هست که توی ذهن ماها هنوز هست. خیلی از ماها به خدا همونقدر معتقدیم که به شیطان باور داریم. یک اهریمن جدیدی هست به نام تکنولوژی که این تکنولوژی در آغاز برای رفاه مردم وجود اومده. مثلا اتم ساختن برای اینکه شاید تو پزشکی به کار بره، ازش تو بمب اتم در اومده. یا ماهواره ساختن برای اینکه مثلا یه جوری بره اطلاعات در سطح جهان بخش کنه، بعد ماهواره جاسوسی شده و جنگ فضایی و بسیار از این قضایا. یعنی تکنولوژی انسان در معرض خطر قرار داده، در این حالی که میتوانسته برای آدم مفیدترین چیز باشه. یعنی شاخه‌ای از علم هست که این علم در اختیار دولت‌ها قرار گرفته و دولت‌ها با استخدام دانشمندان در حوزه قدرت خودشان به منویات کثیف خودشان که سلطه بر آرا و عقاید و توده های مردم هست، به اون میخوان جامعه عمل بپوشنن. و این خیلی خطرناکه که دولت به اضافه دانشمند به اضافه هدفهای ناخوشایند سیاسی اجتماعی و اقتصادی، حالا یه مقدار مخشوعی توده هاست، یه مقدار اطاعت گرایی توده هاست، مشکلات از این قبیل. بنابراین من فکرم که این تکنولوژی جدید اگرچه ما رو به طرف آینده میبره، ولی در عین حال روی ما ممکنه هر آن ممکن بمب اتمی سیاره رو نابود کنه. حالا به هر حال این کتاب یه بار چاپ شد، بعد بار دوم که بردن گفتم 60 مورد ایراد گرفتن. گفتم بابا 60 مورد که دیگه اصلا چیزی باقی نمونه است. گفتن همینه که هست. من باشم اسمش عوض کردم، اون 60 مورد یه آدم دیگه خوانده بود شد 3 مورد. رفتیم صحبت کردیم 2 مورد هم از بین رفت، 1 مورد من. بعد این خنده داره. یعنی دیگه آخه این چه معنی داره؟ این ای سانسور هم بالاخره یک، ما که کلا معتقدیم سانسور به هیچ وجه نباید باشه، بلکه اگر چیزی خلاف قانون باشه، خلاف مصالح ملی باشه، ما باید بریم تو دادگاه صالحه با نمایندگان کانون نویسندگان یا سندیکای اهل قلم و یه قضاتی که متخصص این قضیه فرهنگی باشن، بریم محاکمه بشیم. اگر چیزی خلاف مملکت گفتیم، علیه ملت خودمون گفتیم، علیه باورهای عمومی گفتیم، اما این که نمیدونم 60 مورد میکنین 3 مورد، بعد 3 مورد میکنین 1 مورد، آخه این که این چی هست؟ و تازه این در دوره‌ای است که من به راحتی نمیدونم رو اینترنت بزنم یا بفرستم خارج چاپ بشه. آخه این که چه کاریه؟ ایالات نیستن آخرین کتابی است که از من چاپ شده. در اونجا من به یک نکته اشاره کردم. این تقریبا شاید بهترین رمانی است که من نوشتم و در واقع برای همین دلیل میگم آخرین من که دیگه نمیخوام چیزی بنویسم، چیز دیگه ای ندارم بنویسم. در اونجا من گفتم این جهان به وسیله کودکان پیرنما اداره میشه. یک مش آدمای مسن و پیر هستن که اینا ذات کودکی دارن، یعنی در کودکی خودشون ماندن. اینا کودک دیدید لج میکنه، یه چیزی میخواد، یه عروسکی میخواد، چه بلایی سر آدم میاره، میره گاهی چقدر بیرحم میشه، چقدر بی‌منطق میشه و میگه همینی که من میخوام باید بشه و گریه میکنه و پا میکوبه. یک عده‌ای، حالا اسمش مکرون، اسمش ترامپ، اسمش استالین، اصلا فرق نمیکنه، اینها کودکانی هستن که پیرنما هستن یا پیرانی هستن که کودک ماندن. من دنیایی رو وصف کردم که یک دنیای عجیب غریبی که توش همه چیز مباهه، به دلیلی که این بازیچه دست کودکانه. یعنی کودکان اون بالا هستن، تصمیم میگیرن به وسیله مشاوران بسیار باهوش و تکنوکرات‌های درجه یک و بوروکرات‌های عالی مقام
اون چیزای احمقانه تبدیل به یک چیز دلپذیر و دلپسند میشه و تحمیل میشه بر اون جامعه. مثلا توی این رمان که در یک فضای نیست در اسمش هست ایالات نیست در جهان دیگه، در یه جای خیالی هست، اونجا مثلا آدما میان تو تلویزیون راجع به دزدی‌های خودشان با افتخار صحبت میکنن، راجع به آدمایی که کشتن صحبت میکنن، چون هیچ کس به اونها کاری نداره. بعد مثلا یه پدری میاد میگه من 18 نفر کشتم، بعد پسرش که باهاش اومده میگه که بابا میشه مثلا بعضی از این کشته ها رو منم درش سهیم بکنی؟ میگه نه تو باید خودت زحمت بکشی، من تو چرا میخوای حق من پامال کنی؟ یک چیز طنزآمیز عجیب غریبی راجع به یک دنیایی که همه چی توش مباهه، به نظر میاد مباهه، یک بی‌نظمی وحشتناک. بعد پشت قضایا یک نظم تکنوکرات دقیق که کنترل میکنه این بی‌نظمی رو و بی‌نظمی میخواد باشه. اون نظم این بی‌نظمی رو کنترل میکنه. بعد بالای اون باز اون بی‌نظمی تصمیم گیرندگان اصلی است و در واقع مضحکه جهان معاصر در اشل جهانی اصلا ربطی به یک کشور یه منطقه نداره. من سعی کردم که مسئله جهانی نشان بدم که ما گرفتار یک مشت آدمای کودکای مسن شدیم و اینا اداره میکنن. چون برای من خیلی تعجب آوره که ملت ها اینجور علیه رهبرانشان هی اعتصاب کنن، هی اعتراض کنن اینا و کوچکترین اهمیت اونا ندن و کار خودشون میکنن. سرمایه پشتش هست و قدرت دیگه. حالا گفتن در این نگفتن داستان فاشیسم یک نفر است. فاشیسم یک سیستمه، یک دستگاه و نظام خاصی است، نمیدونم یک نفره باشه. ولی اینجا یه نقاشی هست که نقاش خیلی خوبیه که شعرم بلده بگه و بسیار آدم روشنفکره و این دیکتاتوره و هر کسی دلش میخواد بی‌دلیل میکشه و نابود میکنه یا تو زندگی مردم مداخله میکنه، اموال مردم سرقت میکنه، آدم‌ها رو محروم میکنه از حق خودشان. این قهرمان داستان یه آدم دو سویه است، دولایه است، یعنی یک بخشش هنرمند خلاق باهوش و یه بخشش شکنجهگر و جانی و اینا، مثلا مثل سرپاس مختاری که بهترین پیش درآمدار ساخته موزیسین درجه یک، ویولنیست عالی، در این حال بشن شکنجهگر و تعداد اینا کم نیستن. یا مثلا نرون روم آتش داره که شعر بگه راجبش، شعرش فقط اونجا گل کرده. حالا به هر حال این شخصیت یه شخصیت فاشیستی است که یک تنه زندگی خودش پیش میره و به دلیل اینکه از ثروت فراوانی بهره منده تمام اون چاله چوله های قانونی هم پر میکنه و کسی مزاحم کارش نیست. و من خواستم بگم که خشونت در دنیای ما به یک جایی رسیده که تقریبا بی منطق شده. مثلا توی یکی از این صحنه‌ها این آدم نشسته با رفیقش دارن کباب میخورن، بعد سیخ کباب رو میکنه تو قلب یارو رو میکشه، بعد میگه که بعد خودش من چرا این کارو کردم؟ هیچ هم ناراحت نیست ولی میپرسه چرا این کارو کردم. خب این خشونت بی دلیل یه چیزی است که سابقا نبوده. هر کسی دزدی میکرد، خب یارو میاد دزدی میکرد. الان زورگیر میاد کیف من و شما رو میگیره، یه چاقو هم تو شکم ما میذاره، اون چاقو اضافیه دیگه، پول من که کیف من رو گرفتی، این چاقو برای چی زدی؟ من که کاری نکردم. من خواستم تو این رمان به یک نوع خشونت بی منطق اشاره کنم که حالا البته در قدیم بوده مثلا، ولی کم بوده، موارد معدودی هستن. کالیگولا اینجوریه، کالیگولا بی اختیار مثلا اسبش میاره تو سنا میبنده، بگه سناتور کی چه خریه. یا مثلا توی ایران یه آدمی داریم به نام ولید، توی خلفا یه آدمی داریم به نام ولید بن یزید که مثلا این با خدا مبارزه میکنه، قرآن تیرباران کرده بوده، با تمام محارم خودش ازدواج کرده بوده. یک چیز عجیبی است که توی کتاب اغانی اصلا این یک هیولای تاریخیه و خیلی نمیشناسن. بعد کتاب دیگه‌ای که هست اسمش در این تیمارخانه است که در این تیمارخانه اسمش در این طویله. در این طویله داستان یه آدمی است که خانواده‌اش متلاشی شده. این مضمون داد که بعد دنبال شناسایی خانواده میگرده. ولی یک نکته مهمی، مضمون اصلی رمان جسمانیته.
یعنی من احساس کردم که کل تاریخ ادبیات ما متکی بر روح، ستایش روح و خارداشت جسم. یعنی نکوداشت روح هست و جسم همواره خار داشتن. حالا هم مذهب کمک کرده به این قضیه، هم حاکمیت کمک کرده. من گفتم چرا به جسم توجه نشده؟ توی نقاشی ایران کم کم داره مسئله جسمانیت و تنانگی که لغت خودم ساختم مطرح میشه. مثلا بهمن محصص یا حسین موجبی مثلا یا از جز اولین کسانی بودن که جسم انسان مطرح کردن که مغزش اندکه و بعد زوال جسم. بعد آدم با جسمش عشق رشد میکنه، با جسمش ازدواج میکنه، شغل داره، آزادی درک میکنه، مستبد هست یا غیر مستبد هست، به جنگ میره، کشته میشه، زنده میمانه. یه طوری ادبیات ما پیش رفته که بیشتر مسائل روحی و معنوی و اخلاقیات برتر بوده تا مسئله جسم. من گفتم بله مسئله روح مهمه، ولی روح همون ذهنی است که تو خود این جسمه. بنابراین ما باید ادبیات ما و هنر ما به طرف بیان مسائل جسمانی بره. نسل امروزی ما بدون اینکه حالا دنبال این فلسفه وافیا باشه عملاً به طرف یه نوعی جسمانیت میره، برای اینکه با فردیت خودش آشنا داره میشه و جسم براش اهمیت پیدا میکنه. فرهنگ جهانی هم به جسم اهمیت میده اینام، ولی در فرهنگ ایرانی توجه به جسم خیلی اندک بوده و بیشتر به فضائل اخلاقی یا رذائل اخلاقی پرداختن تا به اینکه این آدم زنده است، مادیه و این شخص، این جسم داره این کارو میکنه. تو ذهنش چی میگذره؟ من چیکار دارم؟ این آدم داره این کارو میکنه و جسم اهمیت داره. من سعی کردم جسمانیت مطرح کنم. این کتاب رفت اونجا توقیف شد طبق معمول. بعد از یه جایی یه روزی دعوت کردم من که من توی سمینارهای شرکت کنم راجع به عبید زاکانی. من گفتم من به شرطی میام توی گفتم عبید زاکانی که شما زدید تو سرش تا حالا کتابش هم ممنوعه، چون باید یک سال راجع به عبید زاکانی صحبت کنیم. گفتن که ما تصمیم گرفتیم صحبت کنیم، به شما مربوط است. گفتم خب باشه. گفتم تو باید صحبت کنم که تو متخصص این کاری. گفتم خب آغاز کنندم باشی. گفتم باشه. بعد گفتم من به شرطی میام که این کتاب من اجازه بدید و اون مرد محترم کوشش کرد و این کتاب ما اجازه گرفت. یک کتابی نوشتم به نام شوخی‌های بی‌مرز که دنباله همون کتاب‌های طنزآمیزه. یه جلد دیگه‌اش به اسم روزگار خنده‌دار، اونم در واقع تمام شده. اینا رو ندادم به ناشر. اون کتاب شوخی‌های بی‌مرز گذاشتم روی اینترنت که رایگان بخوانن، ولی جلد دومش که روزگار خنده‌دار هست گذاشتم ببینم این بازخورد این رایگان بودن آیا به خواندنم منجر میشه یا نه. و دارم جلد سومش می‌نویسم به نام حالا خندستان، یه عنوان اینجوری موقتا داره و این در واقع طنزهای کوتاهه و یه فرم‌های تازه‌ای هست که در اون فرم خیلی راحت میشه، مثل همین کاری که خضرویه کرده، خیلی حرفا زده اما توی یک تمثیل خیلی خلاصه گفته. اینا با این الگو نوشته میشه که در یک شکل آزاد بدون سانسور تو حرفات بزنی و یه جوری نباشه که بگن تو چرا به ما میگی مال اینجا هست، یه چیزی کلی‌تر و انسانی باشه. و واقعا هم خود منم در این سال‌هاست در این اندیشه نیستم که حالا بیام به فلان کسی گوشه‌ای بزنم، به اون نقد کنم. اینا کار بچه‌هاست. این اصلا آدم یه مسئله، ما به ظالم کار نداریم، ما به ظلم کار داریم، ما به آدم احمق کار نداریم، ما با مسئله حماقت طرف هستیم. این که به محض که آدم از حماقت و نادانی و ستم بیاد به یه آدم ستمکار بچسبه، این تقلیل و کاهش پذیری موضوع و تقریبا برای ادبیات، در شأن ادبیات نیست که اصلا به این قضیه بزرد. برای شاید یه رسانه‌ای که بخواد از یه نفر باج بگیره این مسائل عادی باشه، ولی برای یه نویسنده یا شاعر، مگه آدم مثل فردوسی میاد خودش مثلا با سلطان محمود یکی میکنه، یا مگه حافظ میاد خودش با امیر مبارزه، با اینکه سلطان است اصلا داخل آدم حساب نمیکنه. گاهی به عنوان محتسب یه بدبیرایی بهش میگه، رد میشه بدون که تأکید داشته باشه روی این قضیه. برای اینکه شأن نویسنده
در این هست که با تاریخ صحبت میکنه و خب فرقش با روزنامه نویسی اینه که روزنامه با زمان حاضر صحبت میکنه و مخاطبان معین.